اگه فکر میکنید بدون آگاهی از قوانین میتونید وارد دنیای هک و امنیت باشید، سخت در اشتباهی. این حوزه مثل راه رفتن روی لبه تیز شمشیره، یعنی به همین اندازه خطرناک. یه اشتباه کوچیک باعث میشه که کل کارهایی که کردید، حتی کارهایی که مثبت هم بوده، زیر سوال بره. خب من اینجا در خصوص قوانین مربوط به حوزه تست نفوذ و امنیت سایبری میخوام صحبت بکنم. دوستانی که میخوان این حوزه رو به صورت تخصصی شروع بکنن نیاز دارن به این که حتما در خصوص قوانین حاکم بر این موضوع اطلاع داشته باشن. اول از همه باید بدونید که برای آغاز به کار حتما باید مجوز کتبی یا مستند داشته باشید. یعنی چی؟ یعنی اگر مغازه تعمیرات کامپیوتر یا موبایل دارید و کسی به شما مراجعه کرد و میخواد که از طریق ابزارهای تخصصی وارد بشید به گوشیش یا رمزش رو فراموش کرده یا هر چیز دیگه‌ای، حتما این قرارداد تنظیم کنید، قراردادی داشته باشید که بتونه از شما حفاظت بکنه برای چیزایی که حالا ممکنه پیش بیاد. البته در این خصوص میتونید یک سندی هم داشته باشید، یعنی اگر براتون مقدور نبود که قرارداد تنظیم بکنید میتونید یه نوشته‌ای داشته باشید یا اینکه یک پیامی از مشتریتون داشته باشید که توی این پیام همه چیز گنجونده شده باشه، یعنی هم مسیری که دارید طی می‌کنید، هم خطراتی که احتمال داره توی این مسیر برای دستگاه مورد نظر پیش بیاد و همه این چیزها به صورت مکتوب باشه و ایشون هم قبول بکنه این رو. اگر هم دارید با شرکتی کار میکنید، حالا سایتش رو قراره مورد تست قرار بدید، بهتره که حتما قرارداد تنظیم بکنید، چه به صورت کتبی و فیزیکی چه به صورت الکترونیکی. حالا PDF میتونید اون رو تنظیم بکنید و داشته باشید. خب وقتی میخواید یک سایتی رو مورد حمله قرار بدید یا تست روش انجام بدید یا سروری هست که قرار تست روش انجام بشه یا شبکه خاصی هست توی شرکتی قرار تست روش انجام بشه، بهتره که مواردی که دارید انجام میدید مکتوب بشه و حتما از مدیر شرکت یا حالا اون بخش فنی که در این خصوص مسئول هست یک سندی از اون داشته باشید. دوم اینکه حتما همه کاراتون رو مستندسازی کنید. مستندسازی به معنای اینه که شما هر کاری رو شروع میکنید قدم به قدم و یا اون پله پله‌ای که جلو میرید مستند باشه، نه اینکه گاهی اوقات من میبینم که توی بعضی از شرکت ها و اون گزارشاتی که میخونیم واقعا فقط نتیجه ذکر شده. این پله به پله مستند کردنه به چه علته؟ این به خاطر این هست که بتونید همه چیز رو طبق قرارداد پیش ببرید. مثلا توی قرارداد ذکر شده که از فلان باگ امنیتی قراره نفوذ صورت بگیره، ولی شما میرید از یه باگ دیگه این کار رو صورت میدید. خب این میتونه غیر قانونی باشه چون توی قرارداد ذکر نشد. سوم، ابزارهایی که استفاده میکنید برای اهداف قانونی آموزشی باشه. مثلا یه سری ابزارها مثل متاسپلویت یا برپسویت هستن که خیلی قدرتمند هستن و شما میتونید با اینها خیلی کارا انجام بدید. این ابزارها میتونن باعث بشن شما درگیر یک پرونده حقوقی بشید و این هم مطمئناً چون بحث دیجیتالی هست قابل اثبات هست و شما نمیتونید ازش فرار بکنید. پس اگر احتمال شناسایی وجود داره، احتمال پیگرد قانونی وجود داره، بهتره که استفاده نکنید و در خلال این برنامه، این آموزش ها و این ویدیوها حتما من به شما گوشزد میکنم که مثلا متاسپلویت این قسمتش غیر قانونیه و یا انمپ این سویچ و این سویچش
غیر مجازه و یا اینکه توی شبکه خودتون انجام بدید. اینها رو همه رو بهتون خواهم گفت. چهارم این که شما به یک سروری دسترسی پیدا کردید یا یک گوشی رو حالا از ابزارهای مختلف تونستید رمزگشایی بکنید. ببینید ذخیره کردن اطلاعات دیگران حتی اگه شخصی هم نباشه جرم. گاهی اوقات بحث ریکاوری هست، میتونید اونها رو توی یک فضای دیگه نگهداری بکنید که بتونید به اون مشتری و یا اون کاستومرتون بدید. پنجمی که همیشه از قوانین محلی لوکال خودتون مطلع بشید. ممکنه شما توی کشور دیگه زندگی بکنید، توی اون کشور قوانین خاصی حاکم باشه. برای مثال مثلا کشور هلند توی بحث سایبری محدودیت آنچنانی نداره، اما کشوری مثل سوئیس محدودیت هایی توی بحث تستای نفوذ گذاشته. خب ما توی هر کشوری که داریم زندگی میکنیم باید تابع قوانین اون کشور باشیم. حتما قوانین مربوط به جرایم رایانه‌ای رو تو هر کشوری که هستید بخونید و اون رو اجرا کنید. خب توی این مسیر اعتبار شما از همه چی مهمتره. ممکنه خیلی کارا بتونید بکنید ولی آیا ارزشش رو داره؟ و بزرگترین نکته توی این مسیر اینه که به جای اینکه به حمله فکر بکنید به دفاع فکر بکنید. و در آخر فراموش نکنید کارا رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید که اگر ویدیوی جدیدی گذاشتم از دستش ندید. اگر نظری هم دارید حتما برام کامنت بذارید که در اثر وقت سعی می‌کنم جواب بدم. تا ویدیو بعدی امن بمونید و قانونی کنید.